درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 404مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. نظام اسلامی از روز نخست با دروغ شکل گرفت و همواره در طول 44 سال گذشته با دروغ سر مردم و خصوصا حامیانش رو گرم کرده و بدین ترتیب شالوده این حکومت بر دروغ استوار شده. برای نابود کردن چنین حکومتی فقط کافیه از دروغ دوری کنیم. در برنامه این هفته نخست نگاهی گذرا به اخبار هفتگی کشور انداخته و در انتها سخنرانی رهبر متوهمین غرب آسیا برای دانشمندان هسته‌ای مورد بررسی قرار داده شده. با نگاهی به اخبار یک کشور میشه حدس زد اوضاع اون کشور چطوریه. کسایی که توی اون کشور زندگی میکنن چه جور زندگی رو تجربه میکنن؟ وام ازدواج حد اکثر 25 روز پس از ثبت نام باید پرداخت بشه. جمهوری اسلامی وضع کشور به جایی رسونده که مردم باید تشویق بشن تا برن ازدواج کنن. برای حمایت از خانواده و جوانی جمعیت در ایران قانونی وجود دارد که از نگاه کارشناسان این حوزه حامی خوبی برای خانواده‌های علاقه‌مند به فرزندآوری و اصلاح ساختار جمعیتی کشور است. فرزند آوری هم مشوق میخواد در کشور. با توجه به وام ازدواج میشه نتیجه گرفت چقدر شرایط زندگی سخته که همینجوری کسی حاضر نیست نه ازدواج کنه نه بچه بیاره، بعد یه قانون حمایتی بگذرونن براش. فکر کنم تنها کشور آفتابی دنیاست که همچین اتفاقی داره توش میفته. گذشته 1 سال و 7 ماه از ابلاغ این قانون به دستگاه‌ها تنها 30% از مواد قانون اجرایی شده. وقتی رسانه حکومتی میگه تنها 30% قانون به اجرا در اومده، یعنی 10% هم اجرا نشده. اونم 1.5 سال بعد از ابلاغ. این که خودش معرف ارزش قانون در نظام اسلامیه. تقریبا هیچ کس جدی نمیگیرتش، مخصوصا که پای معنویات در میون باشه. متاسفانه ما در بحث حوزه زمین و مسکن بسیار عقب هستیم. این صحبت‌های 1 ماه پیش دبیر ستاد ملی جمعیت است که از اعطای تنها 100 فقره زمین به 60,000 متقاضی قانون خبر میداد. 100 فقره از میان 60,000 متقاضی یعنی تقریبا 1 در 1000. اینم معیار نحوه تعلق گرفتن قانون در نظام اسلامیه. کلا هر قانونی توش معنویات داشته باشه به همین نسبت به مردم تعلق میگیره و هر قانونی ضرر داشته باشه مخصوصا ضرر معنوی برعکس. نحوه تعلق گرفتن یا نگرفتن اینجور قانونا بستگی به میزان شرف و وجدان در هر فرد داره. هر چه بی وجدان‌تر برخوردارتر. البته نظام اسلامی برای اینکه اون برخوردارترا زیاد تابلو نشن تو جامعه یه سری افراد دیگر رو هم برخوردار میکنه تا اون اصل کاری‌ها بین مردم معمولی گم شن. افراد برخوردارتر همین حامیان سینه‌چاک حکومت در ظاهر و فرصت طلبان مفخور در باطن هستن. یه خوشخدمتی میکنن، آدم فروشی و مقادیر متنابهی مجیزگویی و بعدم از مزایا برخوردار میشن. بنا به گفته مسئولان، سازمان تبلیغات به عمده وظایف خود در قانون حمایت از خانواده و جوانی جمعیت عمل کرده. ما هم تو جهت فرهنگسازی کارهای مختلفی انجام دادیم، از در واقع ساخت فیلم و سریال و موشن ها و فیلم های کوتاه و آمار رسمی میگه اون دسته از کشورهای اروپایی موفق بودن که سیاست اجتماعی درستی داشتن، یعنی هدفمند به خانواده ها آموزش دادن که فرزندآوری مفیده. توجه کردی؟ این نمونه کارهای تبلیغاتیشونه. جالب، تبلیغات اسلامی از موفقیت اروپایی‌ها که اصلا مسلمان نبودن آویزان میشه. برای تبلیغات اسلامی به سرعت از محل بودجه معنویات تخصیص داده میشه. یه مش آخوند مفخور و مجیزگوی حکومتی مثلا باید مردم رو تشویق کنن بچه دار شن. بودجهشون هم زود جلو بهشون میدن. جدا شدن همین مفخورها از صندلی قدرت و مسئولیت بزرگترین مشوق و محرک بچه دار شدن برای مردم ایرانه. بانک مرکزی در بخشنامه‌ای به بانک‌های کشور اعلام کرد هیچ بانکی اجازه درخواست بیش از 1 ضامن برای وام ازدواج رو نداره. بنابر اعلام بانک مرکزی باید حداکثر 15 روز پس از ثبت نام شعبه هایی که متقاضی باید به اون مراجعه کنه از سوی بانک مرکزی تعیین و پس از تکمیل مدارک حداکثر ظرف 10 روز مبلغ تسهیلات به حساب متقاضیان واریز بشه. سر کار گذاشتن مردم به شیوه اسلامی.
همیشه میان از این باید و نباید ها میکنن و وقتی هم انجام نمیشه یک کلاه شهرید براش درست میکنن میذارن سرش و میگن به این دلیل نشد، یا یه مدت کوتاهی این بایدها انجام میشه و بعدش نمیشه. وگرنه برای چندرغاز وام این همه شرایط و مراحل نمیذاشتن که ضامن و 15 روز صبر کن و 2 مرتبه 10 روز دیگه صبر کن و اینا تا 2000 به یارو وام بدن، به طرف وام بدن. تازه این در شرایطی که به بخشنامه بانک مرکزی عمل بشه، وگرنه در شرایط عادی اصلا عمل نمیشه، یعنی این وام ازدواج به کسی نمیرسه. اما به این بهانه، یعنی همین وام ازدواج و بهانه‌های مشابه تو حساب کتاب‌های بانکیشون نشون میدن این مقدار پول خزانه کشور به این موضوع، مثلا اینجا همین وام ازدواج اختصاص داده شده که بهره کم داره و شرایط خاص بازپسگیری. بعد همین پول رو بین خودشون تقسیم میکنن. یه مقدارش هم به صورت همین وام ازدواج با سفارش و امضای طلایی و روش‌های مشابه بین بچه بسیجی‌ها و همین ارتش سایبری و به طور کلی مجلسگویان حکومت تقسیم میکنن. اونام دل خودشونو خوش میکنن که اگر دارن به این حکومت اهریمنی که دشمن آب و خاک کشورشون خدمت میکنن، بالاخره یه چیزی هم گیرشون میاد دیگه. سخنگوی دولت از برخورد جدی با یک بانک متخلف خصوصی خبر داد. آقای بهادری جهرومی گفت برخی بانک‌ها به ویژه بانک‌های خصوصی از دستورات تمکین نمی‌کنند. بانکی از 2 سال ناترازه، 3 سال ناترازه. خب این بانک دیگه تراز نمیشه دیگه. وقتی تراز نمیشه باید بره به سمت رزولوشن. رئیس کل بانک مرکزی جمهوری اسلامی بودن ایشون که از بردن نام اون بانک متخلفا جداً خودداری می‌کردن. معنی تحت لفظی رزولوشن که یک واژه انگلیسی است، یعنی حل و فصل به طور کلی. اما اینجا در نظام اسلامی رزولوشن یعنی درب بانک رو میبندند و میرن با پول بخشی از بدهی که اون بانک بالا آورده سپرده‌گزاران و طلبکاران از بانک رو راضی میکنن. از الان هم دارن پیش زمینش رو مینوازن. یادم قبل از تعطیلی مؤسسات مالی غیر مجاز از همین حرفا میزدن. بعدم یه دفعه یکی در اون مؤسسه ها رو بستن و پولای مردم بالا کشیدن. حالا پولای مردم رو تو خود بانک‌های مجاز هم میخوان بالا بکشن. بانک مرکزی وام کارکنان بانک‌ها رو کاهش نداد. این وام‌های خاص در حقیقت همون باجیه که به رؤسای بانک‌ها و کارمندان برجسته بانک‌ها پرداخت میشه تا چششون رو روی دزدی‌های بزرگ حکومتی از نظام بانکی کشور ببندن. برای همینم هفته پیش خدمتتون عرض کردم که این آیین‌نامه هیچ وقت تدوین نمیشه یا یه جوری میشه که عملاً نشه. شیوه شیر مالیدن سر مردم در این مورد خاص به وضوح قابل رؤیت. بر اساس این بخشنامه مانده مجموع تحصیلات پرداختی به هر یک از کارکنان به استثنای وام خرید مسکن و جاله مسکن نباید از 830 میلیون تومان بالاتر برود و این به این معناست که مجموع اصل تحصیلات پرداختی بانک‌ها به کارمندان نامحدود است و فقط مجموع مانده اصل و سود این تحصیلات در امسال نباید بیشتر از 280 برابر حداقل حقوق باشد که این رقم امسال 830 میلیون تومان است. یعنی یه چیز گنگ و بی سر و ته که عدم شفافیت در کلمه به کلمهش موج میزنه. مثل کتاب آسمونیشون. همه جور نتیجه‌ای میشه ازش گرفت. خلاصه نتیجه این بخشنامه این شده که بانک‌ها همچنان میتونن به طور نامحدود به کارمنداشون وام کم بهره بدن. هنوز جزئیات دقیقی از سود این تسهیلات توسط بانک مرکزی گفته نشده. مدت و نحوه بازپرداخت تسهیلات نیز با تفاهم شورای هماهنگی بانک‌های دولتی و کانون بانک‌های خصوصی تعیین می‌شود. یعنی اونم نامعلومه. داستان از این قراره که بسیاری از دزدی‌های میلیارد دلاری از ثروت مردم ایران از طریق همین نظام بانکداری اسلامی داره انجام میشه. طبعاً مدیران ارشد این بانک‌ها از چند و چون این دزدی‌ها سر در میارن. برای همین دزدان اصلی یه سهم ناچیزی نسبت به اصل دزدی برای اونا در نظر میگیرن تا نه تنها مانعی در راه دزدی به وجود نیارن، بلکه این عملیات رو تسهیل کنن. حالا این اخبار و سر و صداها احتمالاً برای اینه که اون دزد اصلی‌ها میخوان سهم شرکای خورده پاشون رو کم کنن. برای همین پای این ماجرا به اخبار باز شده. یعنی اتفاقی که سال‌هاست داره میفته الان تازه خبری شده. کلا فلسفه همه پنهانکاری‌های نظام مقدس همینه. شفافیت یه مسئله مهمیه. ما ممکن مخالف نباشیم. یه بحثی در جای خودش با دقت بررسی بشه
قیود و حدودش هم معلوم بشه و اگر اعضای محترم تجویز فرمودن وقت ما تو آیین‌نامه داخلی مجمع میاریم، بر اساس اون عمل میکنیم. همون اولش خودشو لو داد رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام اسلامی. گفت ممکنه با شفافیت مخالف نباشیم، یعنی ممکن هم هست باشیم، که دومی احتمالش خیلی بیشتره با توجه به کارنامه نظام اسلامی. جریان یه لایحه‌ای برای شفافیت قوا که یه سری شورای نگهبان ایراد گرفته برگردونده تا مثلا مجلس برطرف بکنه، بعد 2 مرتبه مجمع تشخیص مصلحت نظام ایراد گرفته. خلاصه دیگه رسما میگن زیاد با شفافیت میونه‌ای ندارن، چون اگه شفاف بشه مثلا باجگیری‌های برادر کوچیکه همین رئیس مجمع تشخیص هم رو میشه، یا زمینخواری برادر بزرگش شفاف بشه خوبیت نداره. اینه که از صدر تا ذیل نظام اسلامی درگیر ناشفافیه. چرا بقیه بانک‌ها دارن تخلف میکنن؟ چرا تکالیف قانونی زمین میمونه این کار رو انجام نمیدن؟ به خاطر اینکه بدنه بانک مرکزی خودش در این موضوع آلوده شده. چون آلوده شده و تسهیلاتی رو داره دریافت میکنه که بعضن این کارکنان دیگه نمیتوانن نظارت رو بانک ها داشته باشن، مسئله اینجا داره حل نمیشه. عرض نکردم صدر تا ذیلشون فاسدن دیگه. وقتی بانک مرکزی یه نظامی اینقدر وضعش خراب باشه که روی وام‌های کارمندان بانک‌های دیگه هم نتونه نظارت کنه یا طبق قانون جلوشونو بگیره، جلوی فسادشونو بگیره، به نظر شما میشه روی اون اقتصاد حساب کرد؟ موضوع ناترازی‌های بودجه‌ای، ناترازی‌های بانکی، ناترازی در تأمین انرژی، اینها مسائل اصلی و کلیدی کشور هستند که ما در این برنامه سعی کردیم اینها رو تدبیر بکنیم. صحبت از سندی است که قرار است 5 سال آینده ایران را هدف گذاری کند. سندی که در 3 جلد تدوین شده. تمرکز برنامه 7 نظام اسلامی روی رفع فساد، یا به قول خودشون یعنی عبارت تازه‌ای که اختراع کردن، ناترازی در سطح کلان اداره کشوره. ناترازی در بانک، تأمین انرژی و بودجه رو خودشون رسما و بدون هیچ خجالتی اذعان دارن. این هفته برنامه 7 نظام اسلامی هم پرده برداری شد که عملاً هیچ تأثیری در هیچ چیزی نداره. 44 سال نظام مقدس هر سال بیشتر و بیشتر از پارسال دزدی و جنایت میکنه. فرقی هم نمیکنه، از برنامه اول تا همین آخری همین جوری بوده، همین روند رو داره پی میگیره. در همین هفته رئیس همین نظام فشل و فاسد سخنرانی کرد برای دانشمندان هسته‌ای. البته قبلش یه نمایشگاه کاردستی برگزار کردن. در نظام اسلامی دانشمند هسته‌ای هم بشی، بازم باید مثل تو سری خورا 4 زانو و 2 زانو بری بشینی زیر دست ولی فقیه. واقعا چرا برای اینا کار میکنید؟ قبل از این جلسه که در روز یکشنبه 21 خرداد ماه برگزار شد، یه نمایشگاه خانگی هم پشت همین حسینیه برای امام 14 برگزار کردن. این نمایشگاه‌های خانگی شباهت بسیار زیادی داره به نمایشگاهایی که در دوران دبیرستان مخصوصا در دهه فجر برگزار میشد و مدیر مدرسه و مسئول امور تربیتی و معلم علوم مثلا میومدن بازدید کاردستی‌های بچه‌ها و بچه‌ها هر وقت که این گروه میرسیدن سر میزشون یه توضیحی میدادن، اونها هم سرشون تکون میدادن. رهبر متوهمین غرب آسیا هم دقیقاً به همون سبک سالی 1-2 بار میاد از کاردستی‌های مجیزگویانش دیدن میکنه، با دوربین و فیلمبردار و خبرنگار که بگن مردم ببینین چقدر خوشبختین. اگه از صبح تا شب تو صف مرغ و گوشت و پیاز و سیب زمینی هستین، اگه دستمزدتون 1/10 دستمزد مردم در کشورهای دیگه است، اگه اجناس خارجی و دست دوم به چند برابر قیمت دستتون میرسه، اگه آرزوی داشتن یه خودروی استاندارد به دلتون مونده و بسیاری موارد مشابه دیگه، عوضش کشورتون پیشرفت علمی داشته. درست مثل منطق استالین
و بقیه دیکتاتورها. این پیشرفت‌های علمی به خصوص که این دفعه پرده برداری شدن جلوی رهبر متوهمین غرب آسیا شباهت بسیار زیادی داره به پیشرفت‌های علمی کشور دوست و برادر کره شمالی. به هر حال این نمایش مسخره و بچگانه قبل از شروع سخنرانی برگزار شد. رهبر بسیجیان دو عالم طبق معمول سخنرانیشو با دعا و عبارات عربی شروع کرد و چند دقیقه بعد رسید به اصل ماجرا. اونی که به طور مجمل می شود گفت این است که این صنعت هم از لحاظ پیشرفت کشور و توانایی‌های کشور، هم از جهت وزن سیاسی جهانی و بین‌المللی برای کشور، جهت سوم از لحاظ روحیه اعتماد به نفس ملی است. از سه جهت پیشرفت و توانایی‌های کشور، وزن سیاسی بین‌المللی و روحیه اعتماد به نفس ملی همگی وصلن به انرژی هسته‌ای. در حقیقت رهبر متوهمین غرب آسیا خواستهای خودش رو تأمین میده به سود ملت. مثلا روحیه و اعتماد به نفس مردم به مبلغ حقوقشون ارتباطی نداره؟ رهبر مدیران فاسد صنعت پتروشیمی و نفت ایران نمیتونه از همون مدیران فاسد بخواد کمتر دزدی کنن از حقوق کارگرها؟ اون طرف خلیج فارس دارن ماهی حداقل 2-3 هزار دلار به بالا حقوق میدن به کارگراشون. این طرف خلیج فارس تازه اونا شرکتاشون سودم میکنن، ولی این طرف خلیج فارس که زیر دستان ولی فقیه سر کار هستن حاضر نیستن حتی 10% اون مبلغ رو به کارگرها بدن. برای همون کار وزن سیاسی هم بیشتر به اقتصاد کشور ربط داره تا با نیروی هسته‌ایش که با بانک‌های ناتراز هیچ وقت به این وزن دست پیدا نخواهیم کرد. در مورد پیشرفت و توانایی ملی هم باید بگم شما همینی که داریم از بین نبرین، پیشرفت پیشکش. صنعت خودروسازی کشور که 40 ساله داره درجا میزنه. صنعت فولاد کشور سالی 12 تا 20 میلیون تن سنگ آهن صادر میکنه. صنعت کشاورزی و دامداری هم ضرر میده هر سال و همینجوری دامدار و کشاورزی هستن که مجبورن تعطیل کنن و ضرر بدن. فیلماش میاد بیرون. صنعت بانکداری هم بانک ناتراز تولید میکنه. صنعت هسته‌ایشون هم اگه بخواد همین راهو بره یه فاجعه به بار میاد تو کشور. با توجه به این جهات باید تصدیق کنن همه که صنعت هسته‌ای یکی از مؤلفه‌های اساسی و مهم قدرت کشور و اعتبار کشور و قوت و قدرت کشور. باید این بایده یعنی خودش هم میدونه دلایل و منطقش متقاعد کننده نبوده. دیگه به انتخاب شنونده نمیذاره. رسما میگه باید اینجوری فکر کنید. این از خصوصیات یه دیکتاتوره. اگر شما ایران قوی میخواهید، هر کی ایران رو دوست داره، یعنی مثلا این ایران رو دوست داره، زده همه دریاچه ها و تالاب ها و رودخانه ها و قنات های کشور رو خوش کرده، سخت ترین شرایط اقتصادی رو بر مردم ایران تحمیل کرده، از هر جور دشمنی علیه فرهنگ و آثار تمدنی ایران کوتاهی نکرده و خودش رو در زمره دوستداران ایران جا میزنه. هر کی جمهوری اسلامی رو دوست داره، هر کی ملت رو دوست داره و قوت این کشور رو میطلبه، باعث به این بخش از تلاش و فعالیت علمی و تحقیقاتی و صنعتی و کاری که اینجا انجام میگیره اهمیت بده و اعتبار براش قائل بشه. موقع دروغ گفتن زبونش نچرخید. صنعت هسته‌ای فقط خواست همون جمهوری اسلامیه که اینم رهبرشه. یعنی وظیفه شونه که این صنعت رو جلو ببرن. در بین دیکتاتورهای دست نشانده رسیدن به انرژی هسته‌ای امتیاز ویژه به حساب میاد، چون به خیال خودشون ثبات حکومتشون رو تضمین میکنه همین انرژی هسته‌ای. در صورتی که به شهادت تاریخ انرژی هسته‌ای به همین درد دیکتاتورام نخورده. نظام فاسد با انرژی هسته‌ای جز خرابی چیزی به بار نمیاره. علت این که شما میبینید 20 سال ما چالش داریم، چالش هسته‌ای ما الان 20 ساله. چرا این چالش رو دشمنان ایجاد کردن؟ چرا انقدر گیر میدن؟ در این سطح میبینه مذاکرات هسته‌ای رو.
چرا انقدر گیر میدن؟ برای اینکه شما تخلف میکنید، برای اینکه از اول رفتین یواشکی زیر زمین اورانیوم غنی کردین، برای اینکه دائم یک کشور دیگر رو تهدید به نابودی میکنین، برای اینکه هر چند وقت یه بار نام یه مرکز جدید فعالیت‌های هسته‌ایتون لو میره. اگه راست میگین که صلح‌آمیزه، چرا اینقدر یواشکی؟ البته اونا میگن از سلاح هسته‌ای میترسن، دروغ میگن. میدانن که ما دنبال سلاح هسته‌ای نیستیم. اینو جامعه اطلاعاتی آمریکا بارها تا حالا تصریح کرده. ولی فقیه جامعه اطلاعاتی آمریکا رو شاهد میگیره. خوبی کسی به اظهارات جامعه اطلاعاتی آمریکا این روزا اعتنا نمیکنه تو دنیا، غیر از همین ولی فقیه. دنبال بمب هم باشن عرضه ساختشو ندارن، ولی همین که به توانایی ساخت بمب روی کاغذ دست پیدا کنن یه دفعه صاحب بمب هم میشن، همون جوری که دهه 60 صاحب قطعات هواپیمای F-14 شدن. بعد درست همون جوری که یمن تونست صاحب موشک بالستیک و پهپاد بشه، یه دفعه صاحب کلاهک هسته‌ای هم میشه. جامعه اطلاعاتی آمریکا میگه ما اشتباه کردیم، ببخشید. ما البته از ترس اونا نیست، به خاطر اونا نیست، ما عقیدمون اینه سلاح هسته‌ای برای کشتار دست جمعی به کار میره. ما با کشتار دست جمعی مخالفیم. مشکل این دروغگویان اسلامی اینه که فکر میکنن واقعا مردم حرفاشون رو باور میکنن وقتی کارنامه‌شون حی و حاضره. تو یه تابستون چندین هزار تن رو به جوخه اعدام سپردن، کشتار جمعی به حساب نمیاد؟ تو یه روز 1500 تن یا به روایتی 5-6 هزار انسان رو به قتل رسوندن، کشتار جمعی به حساب نمیاد؟ کشتن 500,000 یا 500,000 سوری ظرف 5 سال به دست فرمانده ارشد همین آدم، کشتار جمعی به حساب نمیاد؟ همینایی که برای انتقام گرفتن از چند تا بچه مدرسه‌ای مدرسه ها رو شیمیایی کردن توقع دارن دنیا حرفاشون رو باور کنه. پس بهانه سلاح هسته‌ای دروغه، این نیست، این یه چیز دیگه ای مطرحه. درست مثل این پیرمردایی که میخوان بچه‌ها رو گول بزنن حرف میزنه، منطق میاره. هم باید باور کنن این دروغگوها راست میگن. اونا میدانن که حرکت در صنعت هسته‌ای در واقع در حکم کلید برای پیشرفت‌های علمی در بخش‌های متعدد کشور. یه آخوند خرافاتی که معتقد امامش قراره بعد 1400 سال از چاه بیرون بیاد، میخواد کلید پیشرفت علمی رو به ما نشون بده. شما اگه دنبال پیشرفت علمی بودین، این همه دانشمند در کشور فراری نمیدادین. اگه پیشرفت علمی براتون مهم بود، نخبه ها رو زندانی نمی‌کردین. حتی با نگاهی به حال و روز دانشگاه‌های کشور میشه به سطح توجه به دانش در آموزش پرورش نظام اسلامی پی برد. همینجوری 20 سال مردم رو سر کار گذاشتن و انواع و اقسام تحریم‌ها رو به مردم ایران تحمیل کردن. این چالشی که 20 سال ما با دشمنانمون بر سر قضیه هسته‌ای داریم، حقایقی رو هم روشن کرد. تو حوزه بهشون یاد میدن چطور انقدر پر رو باشن. حقیقتاً در این زمینه سرآمدن. اونم چون زحمت نداره، فقط کافیه بی شخصیت باشی. و این کاریه که تو حوزه بهشون یاد میدن. کلاً رهبر متوهمین غرب آسیا در این سخنرانی دست و پای زیادی زد تا ثابت کنه این برنامه پرهزینه هسته‌ای جمهوری اسلامی به نفع کشور و مردمه و تا همین الان هم به درد مردم خورده. مثلا حقایقی به ما ثابت کرد. زور میگن. یعنی فراتر از قراردادهای پادمانی رایج در دنیا توقعات دارن از کشورمون. زورگویی میکن. فلان کارو نکنید، فلان کارو نکنید. از سطح زمین فراتر اون طرفتر نرید برای تشکیلاتتون. خب چرا؟ اگر شما مرض ندارید، قرض ندارید. اتفاقا اونام همینو میگن. اگه شما مرض ندارین و قرض ندارین، چرا میرین یواشکی اورانیوم غنی میکنین؟ چرا اصلا میرین زیر زمین تا سر عمقش چونه بزنید؟ یک حقیقت دیگه نامطمئن بودن طرفهای ما و مخالفین ما در وعده هاشون. همینایی که 25 سال وعده ساخت یه اتوبان رو نتونستن عملی کنن، میگن از وعده اونا مطمئن نیستن. دقیقاً همه ایرادایی که اونا ازشون گرفتن رو داره برعکس میکنه. این هم شیوه آخونداست. پس بنابراین یکی از
دستاوردهای این چالش 20 ساله هم همینه که ما فهمیدیم که به وعده های اینا، به حرفای اینا نمیشه اعتماد کرد. توجه کردیم؟ اینی که دلار یه دفعه از 1000 تومان رسید به 3000 تومان و اینکه یه دفعه از 3000 تومان پرید به 30000 تومان و این همه ضرری که مردم در اثر تحریم‌های هسته‌ای دادن عوضش برای اینا دستاورد داشت. اینا فهمیدن نمیشه به اونا اعتماد کرد. خب حالا این راجع به اهمیت مسئله هسته‌ای عرض کردم، شماها این چیزا رو شاید بیشتر از ما میدونید. دلم میخواد مردم بدونن. این جمله رو چندین بار در طول این سخنرانی 40 دقیقه‌ای تکرار کرد و نشان از این داره که نظر مردم تازگی‌ها اهمیت پیدا کرده. این اتفاق تازه است نزد نظام مقدس. قبلا خودشون هر تصمیمی می‌خواستن میرفتن میگرفتن و اجرا می‌کردن، بعدم مردم خودشون می‌فهمیدن، از طریق رسانه‌های خارجی می‌فهمیدن. اصلا مهم نبود. یعنی قبلا اینقدر نگران نظر مردم نبودن. این هم خودش جای تأمل داره. در ادامه همین نگرانی‌ها چند تا جمله بامزه تاریخی هم گفت رهبر متوهمین. 20 ساله که غرب بر روی توان هسته‌ای ما داره کار میکنه. امروز امکانات و پیشرفت هسته‌ای ما، یعنی موجودی هسته‌ای ما، از 100 برابر 20 سال پیش بیشتره. پیرمرد رسما مالی خولیا گرفته، داره زور میزنه ثابت کنه این پافشاری روی برنامه هسته‌ای به این پرهزینگی برای کشور خوب بوده. در حادثه رنسانس اساسی ترین خطی که وجود داشت تقابل علم و دین بود. یعنی میخواستم بگن اگر میخواهید از لحاظ علمی پیشرفت کنید، دین و معنویت اون رو بذارید کنار. البته رنسانس حادثه نبود، یک فرایند چند ساله بود. یعنی واقعا 2 تا آدم کتابخون تو بیت یا بین اطرافیان ولی فقیه پیدا نمیشن لااقل متن سخنرانی این پیرمرد متوهم رو اصلاح کنن. طی این فرایند در اروپا مردم و حاکمین به این نتیجه رسیدن مذهب جلوی پیشرفت دانش و جامعه رو کلاً گرفته و به همین دلیل قدرت رو از مذهب گرفتن تا بتونن پیشرفت کنن. به نظر میرسه این فرایند در ایران هم شکل گرفته. برای همین ولی فقیه در صدد قلب تاریخ برآمده. هدفش از عنوان کردن مسئله رنسانس این بود که الان در ایران اسلامی که حکومت مذهبی سر کاره، علم هم داره پیشرفت میکنه، در صورتی که کشورهای دیگه‌ای که به همین صنعت هسته‌ای به قول ایشون دست پیدا کردن هیچ کدومشون مذهب بهشون حکومت نمیکرد. از ظرفیت دانش هسته‌ای باید استفاده کرد برای بخش‌های مختلف زندگی مردم. سرریز بحث هسته‌ای برای صنعت، برای سلامت، برای کشاورزی، برای محیط زیست، برای آب شیرین کن، برای همه چیز. عرض نکردم داره دست و پا میزنه به مردم به قبولون هسته‌ای خوبه. حالا مثلا نگران زندگی مردم شده، همین مردمی که با تصمیمات همین ایشون تو فقر و فلاکت دارن دست و پا میزنن، فکر میکنه با این حرفا مردم قانع میشن صنعت هسته‌ای خوبه. توصیه بعدی اینه که همین مطلب رو با مردم در میان بگذاریم. این ظرفیت به این بزرگی رو مردم از انرژی هسته‌ای چی میفهمن؟ از یه آخوند بی سواد خرافاتی خیلی بیشتر میفهمن. اسم هسته‌ای میاد مردم یاد بمب و موشک بالستیک و تحریم و گرونی و بیکاری میافتن. اینا اگه به فکر مردم بودن لااقل خودروهای تولید داخل که زیر نظر همین بیت رهبری داره اداره میشه رو ایمن میکردن. یه ورقه آهن کلوفتر میزدن به این ماشینا که اینقدر راحت مچاله نشن، جان مردم و عزیزانشون به این راحتی از بین نره تو این ماشینا. این کاری داشت؟ تکنولوژی هسته‌ای میخواست؟ موضوع بعدی موضوع 20000 مگاواتی است که ما چند سال پیش اعلام کردیم. اینو جدی بگیر. حالا فرض بفرمایید که 1000 مگاوات مثلا الان حدود 1000 مگاوات ما از برق هسته‌ای داریم استفاده میکنیم که تازه اونم اما و اگر داره. یعنی این 1000 مگاوات هم معلوم نیست دارن تولید میکنن یا نه.
شما تصور کن بعد از 20 سال و این همه هزینه‌ای که رو دوش مردم گذاشته شده، در بهترین شرایط فعلا 1000 مگاوات دارن مثلا برق هسته‌ای تولید میکنن از این انرژی صلح‌آمیز هسته‌ای. برای همین چسبیده به این که بگه صنعت هسته‌ای در جاهای دیگه به مردم کمک میکنه، برای اینکه هیچ دستاورد قابل دفاعی نداشته این 20 سال هزینه‌ای که به مردم تحمیل شده. الان 25 سال اینا یه اتوبان رو نتونستن به اتمام برسونن. وعده استفاده از برق هسته‌ایشون هم یه چیزی مثل همون اتوبان سازیشون در میاد. با این تفاوت که هزینه اشتباه در صنعت هسته‌ای بسیار گزافتر تموم میشه. البته عملکرد سازمان در جذب نیروی انسانی و مدیریت این منابع هم مهمه. چگونگی مدیریت منابع انسانی از لحاظ ارزشیابی‌های گوناگون از جهات مختلف این هم مهمه. بالاخره دشمن تو این زمینه‌ها داره تلاش میکنه. دیدید ضربه دشمن رو چشیدن دوستان، در یه جاهایی نفوذ میکنن، خرابکاری میکنن که کردن. اینم مربوط میشد به نگرانی از نفوذ. پس بالاخره اعتراف کرد دشمن یه جاهایی هم تونسته ضربه بزنه به اینا. سوء مدیریت آخوندیشون رو میندازه گردن نحوه جذب نیرو در صنعت هسته‌ای. به هر حال بر کسی پوشیده نیست که همه پست‌های مدیریتی کشور توسط نزدیکان و نورچشمی‌های خودش اشغال شده. هیچ مدیری بر مبنای لیاقت و میزان دانش انتخاب نمیشه در نظام مقدس. نتیجهش هم میشه همین. حالا مثلا ارتباط با آژانس، توصیه مؤکد من این است که ارتباط با آژانس رو حفظ کنید. عجب. انگار اگه این توصیه نکنه جمهوری اسلامی میتونه با آژانس رابطه نداشته باشه. تمام تخطی‌ها از قرارهای آژانس مثل خاموش کردن دوربین‌های افزایش سطح غنیسازی اتمی، اونم خارج از قول و قراری که با آژانس گذاشته بودن، به دستور مستقیم همین رهبر متوهمین غرب آسیا انجام شده. حالا میاد مثلا توصیه میکنه از قانون مجلس تخطی نشه. اینم توصیه بعدی من. مجلس قانونی گذرونده، این قانون به نفع ماست، به نفع کشوره و به نفع صنعت هسته‌ای است. پای مجلس هم کشید وسط. اون موقعی که دستور شروع برنامه هسته‌ای رو صادر کرده بود هیچ نظری از مجلس نخواست، یا اون موقعی که زد زیر قرارداد و غنیسازی رو از سر گرفت بازم نظری از مجلس نخواست. حالا که کار به مشکل خورده رفته پشت مجلس قایم شده که بعداً بگه مجلس قانون تصویب کرده بود و طبق قانون عمل شده، نظر من نبوده. این یعنی عقب نشینی. یه توصیه مهم دیگه، زیرساخت‌های موجود صنعتی هسته‌ای دست نخوره. البته لازم به ذکره که در جریان اون نرمش قهرمانانه و برجام خودش دستور داد سیمان ریختن تو قلب راکتور اراک. احتمالاً یه بازی جدید در راه تازگی‌ها و برای همینه که میگه به زیر ساخت‌ها نباید صدمه بخوره. اگرچه همچنان نیاز به بیشتر کار کردن در این زمینه محسوسه. و اما هرچه در فهمت آید آن بود مفهومتون. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. تو صفحات اجتماعی اپوزیت سر بزنید، کمک رسانی را از یاد نبرین. اما هم میهنان گرامی، در این روزها در سیاه‌ترین و خطرناکترین روزهای تاریخ کشورمون به سر میبریم. خصوصا هموطنان ساکن ایران باید این خطر رو جدی بگیرن. شرایط زندگی سخت‌تر و پیچیده‌تر از آنچه امروز هست خواهد شد. بسیار سخت‌تر. فقط مردم ایران میتونن جلوی این فاجعه رو بگیرن. در این شرایط رسانه‌های فارسی زبان خارجی تونستن حواس مردم رو به موضوعات حاشیه‌ای مثل مذاکره با غرب یا اختلافات ساختگی سیاسی پرت کنن. مردم رو از هم جدا بکنن و مردم رو روبروی همدیگه قرار بدن که این یک آفته. تونستن مردم رو ناامید کنن یا به مردم امید واهی تزریق کنن که شما کاری نکنین از خارج قراره کارایی واسهتون بشه. همه این اتفاقات در راستای رقم خوردن همون فاجعه داره رخ میده. در این شرایط خودباوری، پرسشگری و عاقبت اندیشی ما رو به طرف روشنایی و رهایی از این کابوس حرکت خواهد داد. همه باید کنار هم کوشش کنیم تا هر چه زودتر وطنمون رو پس بگیریم. حاکمان فعلی ایران مشتی اشغالگرن که ایران و سرنوشت ایران براشون هیچ اهمیتی نداره و خیلی راحت میتونن
فرار کنن و برن. میبینین که پولا رو دارن کجا میبرن. مخصوصا کارگزاران خدمتگزاران نظام اسلامی باید به این حقیقت برسن هر چه زودتر و درک کنن که جمهوری اسلامی دلش برای اونا هم نمیسوزه. اونها رو هم با این مشکلات میذارن و میرن. یه عده کمی هستن که این کارو میکنن. پس خوبه که هر چه زودتر همین کارگزاران حامیان خرده پای نظام اسلامی به مردم بپیوندن و به هم‌میهنانشون کمک کنن تا زودتر کشورمون رو پس بگیریم. به امید روزی که هر چه زودتر همه کنار هم در میهنمون با آرامش و آزادی زندگی کنیم. پیدار دیگه، شب و روزتون خوش و بدرود.